درود دوستان، دستگاه آیفون 11 پرو مکس داریم. دستگاه خاموشه، با هم دیگه باز میکنیم ببینیم مشکلش چیه. تمام شیلده رو باز میکنیم و اول باتری رو از دستگاه جدا میکنیم. باتری که از دستگاه جدا شد، شیلده بالا رو باز میکنیم. برای اینکه LCD توی کار آسیب نبینه LCD رو باید از دستگاه جدا کنیم. شیله LCD و فیش های LCD و تاچ دستگاه. اینجا هم این قسمت هم یه دونه فلت داریم. این فلت هم مربوط به پروکسیمیتی و اسپیکر بالا میشه. کلا LCD رو از دستگاه جدا کردیم. ما با پراپ منبع تغذیه دستگاه رو پاور میکنیم ببینیم که ایرادش چیه، ببینیم چه نوع جریان کشی بهمون نشون میده. خب دوستان، ما با پراپ اول میایم با منبع تغذیه دستگاه رو روشن میکنیم ببینیم که نوع جریان کشی دستگاه چجوریه، چی داره بهمون میگه. این پورت 11 پرو مکس. همینطور که میبینید داخل منبع تغذیه میبینید که دستگاه اتصال کوتاهه. من در میارم یک بار اینو. ببینید دستگاه اتصال کوتاه 3 آمپر جریان میکشه، اتصال کوتاه. محافظم روشن میکنم دوباره. خب ایراد این بورد معلوم شد. فهمیدیم که این دستگاه اتصال کوتاهه. خب تو این مواقع که دستگاه اتصال کوتاه هست معمولا VCC مین دستگاه شورت شده. اصطلاحاً میگم VCC مین دستگاه شورت شده. ما برای اینکه بتونیم شورتی VCC مین رو برطرف کنیم معمولا توی آیفون های 11 پرو مکس، حالا بیشتر آیفون های 2 طبقه، ایراد از سوختگی یک خازن میتونه باشه، خرابی یک خازن میتونه باشه که اتصال شده و باعث این شورتی میشه. برای این کار ما یکی از لاین های VCC مین رو روی بورد پیدا میکنیم از روی نقشه و به اون لاین ولتاژ تزریق میکنیم با شورت کیلر. شورت کیلر در واقع میاد یک ولتاژ کم با جریان خیلی بالا وارد اون لاین ولتاژی میکنه که این باعث میشه اون خازن معیوبمون از مدار خارج شه و بسوزه.
میریم با هم دیگه کار انجام میدیم ببینید. خب با مولتیمتر هم براتون روی تست دیود ولیو چک میکنم. همونطور که میبینید یکی از مسیرهای VCC مین این مسیرهایی که میبینید صفر، مسیر مثبت، یعنی که اینجا هم یکی از مسیرهای VCC مین اینا از نقشه در آوردیم میبینیم که صفره، یعنی در واقع اتصال کامل دستگاه. با شورت کیلر میریم اتصال برطرف کنیم براتون. اون مرحله رو هم براتون فیلم میگیرم که کامل همین چیز رو دیده باشید. من فیلم رو قطع نمی کنم، دستگاه شورت کیلر هم میارم. من از این دستگاه استفاده میکنم، قدرتش رو میذارم روی 8. خب معمولا دیگه توی این حالت الان اتصال دستگاه برطرف شده، اون خازن خرابمون سوخته، دستگاه آماده استفاده است. خب همینطور که میبینید اهم دستگاه یا همون دیود ولیو مسیر VCC مین به حالت استانداردش برگشته. دستگاه الان آماده است برای روشن کردن. من یک بارم با منبع تغذیه دستگاه رو روشن میکنم. شما حالت جریان کشی دستگاه رو در حالتی که موقعی که داره روشن میشه نگاه کنید تا کامل مطمئن بشیم که دستگاه درست شد. خب پراپو وصل میکنم به دستگاه پاور میکنم. ببینید که جریان کشی دستگاه چجوریه. استاندارد دستگاه روشن شد و داره بالا میاد. خب میبینید دستگاه روشن شد و داره میاد بالا. جریان کشیش استاندارده، دیگه مشکلی نداره. دستگاه رو میبندیم. حتی قبل از اینکه دستگاه رو ببندیم یک بار من دستگاه رو روشن میکنم که ببینید درست شده. خیلی راحت این مشکل حل شد. فلت های دستگاه رو وصل میکنم، فلت های باتری رو، فلت های LCD رو، این فلت LCD مون، فلت پروکسیمیتی مون، فلت تاچمون. فلت ها رو با دقت وصل کنید دوستان. موقع در آوردن جا زدن فلت ها خیلی دقت کنید پایه‌های فلت، پایه‌های سوکت کانکتور خراب نشه. خب دستگاه رو روشن کنیم ببینیم روشن میشه یا اینکه باید بزنیم به شارژ. دستگاه رو به شارژ میزنم تا دستگاه روشن شه، با هم دیگه ببینیم. دستگاه روشن شد. پس گفتیم مسیری که اتصال داره رو، چون معمولا یه خازنی که توی برد دچار مشکل میشه، با یک دونه دستگاه شورت کیلر شما میتونید اون خازن رو از مدار خارج کنید. شورت کیلر یک ولتاژ پایین و یک جریان خیلی بالا تولید میکنه که باعث میشه اون جریان بالا باعث میشه که دستگاه اون خازن در واقع تو مدار بسوزه و اون خازن تو مدار بسوزه، ایراد دستگاه برطرف بشه. این هم از کار دستگاهمون انجام شده. این هم درصد شارژشو
اوکی آماده است که بدیم به مشتری هستم.